जब तालिबान ने शुमाली इत्तेहाद के वादी पंजशेर का हर तरफ से मुहासरा कर लिया। देखिए एक यादगार और खूबसूरत वीडियो। گرفته شده الحمدلله مجاهدین که میبینید در دریا به زحمت تکلیف کشیده ترک پنشیر رفته رای هستند. دیخی سایر زمان گامه در تدرجه سپاس دیسی تارم رو وچه که مسلم آوره مسلم آت سنگش زنگ و تلیفونی کار کهی हैं